استادان و دانشجویان دانشگاه اگراری تاجیکستان به نام شیرینشاه شاه تیمور و دانشجویانی که در فدراسیای روسیه تحصیل دارند از فیلیال کافدرای میوه و سبزیجات و تاکپروری فاکولته باغداری و بیوتکنولوژی کشاورزی در خواجگی وطن 2008 شهر ترسونزاده دیدن نمودند. در فیلیال کافدرای میوه و سبزیجات و تاکپروری فاکولته باغداری و بیوتکنولوژی کشاورزی در خواجگی وطن 2008 شهر ترسونزاده یکچند تکنیک‌های خودساخت بهر سبک و آسان نمودن کار دهقانان با راهبری پروفسور فخری دانشگاه اگراری تاجیکستان حاجی نعمت عثمانوف ساخته شده است. خالد افضلی هستم از کشور جمهوری اسلامی افغانستان، دانشجوی دانشگاه اگراری تاجیکستان کورس یکم اختصاص اگرونوم و اینجا امروز با جمع از دوستا استادا و محصلین آمدیم پیش حاجی صاحب نعمت الله و از آمدن ما اینجا بسیار چیز خوب ما برداشت کردیم که از حاصلاتشان حاصلدهی انگور و بعض از میوه‌جات دیگه که اینا حاصل میتن در کشور جمهوری تاجیکستان و این روز بود که ما درسایی را که ما در دانشگاه میخواندیم به طور عملی امروز ما اینجا دیدیم و برداشت خوب کردیم. من اکرام فیلهامجان هستم، نامزد علم‌های تکنیکی، مدیر کافدرای مکانیکای ساختمان و انشاءات گیراتکنیکی دانشگاه اگراری تاجیکستان میباشم. مقصد از آمدن ما با چنین یک باغ زیبا منظر در آن است که استادان جوان را برای تکمیل اختصاص با چنین یک باغ آوردیم، با یک باغ اینتنسیوی نمونوی حاجی نعمت که از تاثیرات از این باغ به نهایت خوب بود. از تجربه های کار و فعالیت حاجی نعمت عثمانوف نه فقط دانشجویان دانشگاه اگراری به خود چیز گرفتند، بلکه استادان و پروفسوران دانشگاه مذکور با نمونه های کارهای تجربوی این دهقانی نامدار شناس شدند. پیشوای ملت در برآمد خود برآمد امسالشان در روز دانش 3 آگوست سال 2017 پیشنهاد نمودند که باید مهارت و کسب متخصصان را بلند برداریم. از این خاطر دانشگاه اگراری تاجیکستان اقدام گرفته است که تکمیل اختصاص استادان جوان را هم در نقطه نظری هم از نقطه نظری عملی ما به راه مانیم. از این خاطر سفر امروزی ما برای آموزش تجربی پیشقدم پروفسور حاجی نعمت عثمانوف می باشد که آنها هم استفاده بری تکنیک های کشاورزی، کارکرد تکنولوژی پرورش انگور، پرورش رستنی های آرایشی سویافکن، نهال پروری، نگاه داشتن محصولات تیار یعنی انگور و دیگر محصولات تیاری که در اینجا استفاده کرده می شود دانشجویان و استادان شناس شدند. فکر میکنم که تجربه پیشقدمی که در این خواجگی وطن 2008 با راهبری پروفسور حاجی نعمت عثمانوف برآمده مانده شده است، یکی از نمونه های کشاورزی تاجیکستان است و در آینده آن کارهایی که این کس کردن، آن تغییراتی که نسبت تکنیک در آوردن، نسبت تکنولوژی در آوردن در یک جایگی با عالمان، اینها در مقاله های علمی، در برنامه های تلویزیونی، در دستورهای توصیه‌هایی که برای استفاده تیار کرده می شود درج می‌یابند و مردم از آن بهره میبرند. قابل تذکر است که حاجی نعمت عثمانوف نه فقط در باغ و تاکپروری تجربه خوب دارد، بلکه این مرد زحمتکارین جهت نگاهبین و پرورش گل و بوته‌های نادر نیز مشغول است. برای مهنت همه شرایط هست. من چیز خیلی که ما تکنیک را دیدیم اشتیاق باشه، یک چی باشه، خواهش باشه، اینا همیشه کرده ممکن. من ایروی همه باغداری، سبزیجات کاری، سطح زندگی مردم ما بسیار بلند، خصوصا همون دیه در آماده باشین در هر جا ساختمان های هاکازا یه ایروی چیه؟ مهنت هستن. همه ایروی و یا اینا یگان تا رسیه کار نمیکنه. همه جا کار میکنه. خیلی همه خیلی شرایط هست برای مهنت کردن. زمین ها خیلی که میبینین یگان وجب زمین مانده بیکار نمیمونه.
زمین نمیرسه همسایه ناحیه رفته اوجه دهقانی میکنن با مهمانان از سردخانه‌های این دهقان اصیل بازدید به عمل آوردند. در سردخانه‌ها انگورهای شکرین این مرد تا ماهای مارت نگاه داشته می شود. در هر یک سردخانه 50 تن انگور جایگیر کرده می شود. در مجموع 600 تن انگور را می توان در سردخانه‌ها نگاهبین نمود. زینب زینیدین، سیفالدین ابراهیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.